براتون نمیگفتم از ایرون قدیم، از دوران کودکی و بچگی. اسفال نبود، خیابونا خاکی بود، اوبر نبود، درشکه و گاری بود، ولی ارزونی امنیت آبادی بود، زندگی آزادی بود. وای که چه هایی داشتیم، چه روزگاری داشتیم، از این دیار غربت اصلا خبر نداشتیم، راستی چه جایی داشتیم. کافی بینز نبودش، قهوه خونه بود، فیتنس و جیم نبود، زورخونه بود. قدیمی ها میدونن قصه هاش، جوونا میشناسن اسطوره هاش. تجویدی یا حقی و بهاری، تار شهنازله کسایی. نمیدونم اینا یادتون میاد یا نه، اینا زندگی ساز ایرانی هم بودن. گذشت و دوران عوض شد، روزهای خوش دلکش شد. یواش یواش گیتار اومد، جاز و اوبز و سیتار اومد، تنظیم و ریتما بهتر شد، سبکان نوتر و نوتر شد. جمشید شیبانی، گلنراقی، نام همشون تا ابد باقی. زمین بری گل پیکری یاری، آره؟ از ماه و گل زیباتری یاری، همچون بری افسونگری یاری. دیوانه ی رویت منم، چه خواهی دگر از من؟ سرگشته ی کویت منم، نداری خبر از من. تو رادیو برنامه گل ها بود، توی فرخزاد صبح جمعه ها بود. ای شرقی غمگین وقتی آفتاب تو رو دید، تو شهر بارونی بوی عطر تو پیچید، شب راهشو گم کرد تو گیسوی تو گم شد، آفتاب آزادی از تو چشم تو خندید. میگم هر یه دونه از این آهنگا رو گوش میکنین، تازه متوجه میشین کجا بودیم و کجا رسیدیم. یک دونه شون یک عمر برای پدر، برای مادرامون، برای بچه هامون، برای نواهامون مونده و کار کردم. حالا دیگه دور ویگن بود، دور منو بگلری سورن، محبوب و بیرقیب و بی همتا، سلطان جاز، آره ویگن بود. به رقیبه دشمن من، دشمن جان و تن من، برده ای زیبای ما را، خود گرفتی جای ما را. جان تو جان او، جانم قربان او. مقصدی کارش حرف نداشت، قشنگی آهنگاش حد نداشت، هیچ کسی به کارش شک نداشت. باز مثل هر شب از دید پنهون یه مرد عاشق با چشم گریون آواز میخونه از پشت دیوار، کی خواب امشب کی مونده بیدار، چرا شب ما سهر نمیشه؟ گل ستاره هرچی رو بلدیم بخونیم باشه، گل ستاره سهر نمیشه. عارف اولا تنها میخون، تنها نمیخون که. شما میدونیم با کی میخون؟ با نارملا میخون.
نارملا یادتونه یه دختر ارمنی خوشگل گیتار میزد، عارف هم میخوند. مدتی بعد عارف جدا شد، تنهایی سلطان قلب‌ها شد. ای دلت دریاچه نور، گر دلم را شکستی، خاطراتم را به یادم هر جا بی من نشستی. رامش گیتی نلی نازی افشار، شمایی زاده مارتیک ستار. کاباره میامه شلوغ بود، تب عروسی قربانی و گوگوش. غریب آشنا دوست دارم، بیا منو همرات ببر به شهر قصه ها، بگیر دست منو تو دستا. اوشان آندرانیک واروژان، منوچهر چشمازر و ناصر جان. مازیار، تولیک، آرتوش، فرزین، کیوان، داریوش، افشین، همشون میخوندن واسه مردم از شقایق تا بوی گندم. آدم که غمگینه دنیا براش زندونه، ما بین 100 میلیون بازم تنها میمونه. دنیای زندونی دیواره، زندونی از دیوار بیزاره. اینم از کارای عالی بود، کار انوشیروان روحانی بود. فرید زولان، شاملو، شهیار، اردلان جنتی، اسفندیار. آبی دریا قدقن، شوق تماشا قدقن، عشق دو ماهی قدقن، با هم و تنها قدقن. برای عشق تازه اجازه بی اجازه، برای عشق تازه اجازه بی اجازه. کیف کردم. گروه طوفان مثل بیتلا بود، اولین پاپ راک ایران بود. علی موران خواننده، استیو و تورج فریدون ریاحی و شهنام بود. گروه ربرز بند شهرام بود، سیاوش قمشی از اعضاش بود. شهرام از ربرز جدا شد، اونم اومد یکی از گربه ها شد. ابی هم باهاش هم صدا. دوستان عزیزم، امشب تو این آهنگ من اسم 57 نفر از اسطوره هامونو، از سوپرستارامونو، از استارانمونو برای شما اسم بردم. راک اند رول همه جای دنیا بود، اروپا و کشورهای آسیا بود، کوچینی تهرونم قوقا بود، فرهاد و گربه های سیاه. از 1962 تا 1979